بابای حاجی شما گفتین که در ملک روسیه گرفتن کردیت و معامله پرسنتی اجازت است. اینجا بعضی ها میگن که اجازت نیست. نمیشود که همین را برای ما روشن‌تر بیان کنید؟ من برادرای عزیز و گرامی در همین باب برای شما روشن‌تر گپ زده بودم که یعنی همون گرفتن کردیت یا گرفتن همون خانه ها یا ماشین با طریق کردیت، یعنی با مردم غیر مسلمان از نگاه مذهب ما من برای شما حدیث جناب مکحول، این با کنیت ابو مسلم و ابو عبدالله و این مکحول، این برادرای عزیز مکحولی شامی میگن را، اید ای شهر شام بود. برادرای عزیز مکحول اگر بنویسین در همون اینترنتاتون که همین شخصیت مکحول کی است، یا بنویس من هو مکحول، برای تو میگه که مکحول که این تابعین بود، تابعینش نفری بود که صحابه را دیدگی بود. و ایرا برادرای عزیز میدونین که چی عنوان ها داره. مکحول یکون آدمی به علمی بس و این ثقه بود میگه، یعنی سخنش یا حدیثش نزد محدثین اعتبار داره. و فقیه بود، ثقه هم بود، فقیه هم بود، عالم هم بود. برای همین سخن مکحول نزد مذهب خودمون حدیثی را که لا ربا بین المسلم و الحربی فی دار الحرب، همین را مذهب خود ما قبول کردن. گفتن بین مسلمان و غیر مسلمان معامله همون ربوی و پرسنتی هیچی باقی ندارد، درست است میگن. اگر حدیثی که در همین باب میاد، برادران این دو تمام مصطلح حدیث دارم. در همین مصطلح حدیث برادران عزیز حدیث مکحول که حدیث مرسل میگن. خب یعنی اگر کسی که از علم حدیث آگاهی داشته باشد، حدیث مکحول که روایت کرده است از پیامبرمان راستا، یعنی تابعین راستا قال رسول الله گفته است. انا همین حدیث آمده است که در مصطلح حدیث میگه حدیث مرسل چیه؟ میگه صحیح و قابل حجت است. حدیث مرسل حدیث صحیح و قابل حجت است. میگه ایران حجت کرده میشود. حدیثی که اگر مرسل حکمش مرسل باشه، ما این حدیث های حسن داریم، صحیح داریم، ببینین هم خیلی حدیث ها داریم. این هم حدیث مرسل، یعنی میشود که با این حجت هم کنیم. میگن نزد ائمه ثلاثه همین حدیث مرسل حدیثایی را که تابعین، یعنی نفرایی که صحابه را دیدگن، راستا اگر از پیامبر روایت کنه، میگن نزد سه امام، یکی امام ابو حنیفه، یکی امام مالک و نزد امام احمد حنبل، در قول مشهور از ایشان و جماعه از علما، به شرط آن که مرسل ثقه باشد، مرسل ثقه باشد که من گفتم مکحول ثقه، یعنی سخنش اعتبار داره، ثقه باشد و ارسالش از ثقه باشد. دلیل ایشان این است که تابعین بگوید که قال رسول الله مگر در صورتی که از ثقه شنیده باشد، یعنی قبولیت دارد میگه. برای همین حدیث مرسل نزد ائمه ثلاثه، حتی نه تنها نزد ابو حنیفه بلکه نزد امام شافعی و نزد امام مالک، حتی نزد امام شافعی هم به یک قول حدیث مرسل در خودشان حجت میکنن، یعنی جایز میدانند که با همین حدیث های مرسل هم همون حکم روا ببینن. در مذهب خودمان همین چیز اجازت میده که با حدیث مرسل هم حکم کردن درسته. بیشتر برادرای عزیز یک کتاب هست اعلاء السنن،
بسیار کتابی مهنت زیاد کردگی ای صاحبش ظفر احمدی عثمانی تهانوی ای انا در همون کتاب بیع داره در کتاب بیعش در همین باب حدیث لا ربا بین المسلمی و الحربی فی دار الحرب همونجا دا ببینید اینقدر بحثا هست اینقدر دلیل ها و حجت هایی که در همون زمان هایی که زمان های پیامبر دا حضرت عباس خودش میگه همین معامله را داشت حضرت ابوبکر همین معامله را داشت ولی پیامبر با اونها چیزی نمیگفت با مشرکا همین معامله را داشتن یعنی با غیر دین ها همین معامله را داشتن شما در همین کتاب مراجعت کنید از همون چه گیرید اینجا در عیب ما یا ملامت ما هیچ معنی ندارد من چیزی گفتم از همین کتابایی که برای شما گفتم و امروز در تاجیکستان ما هم بسیاری از همین دامله های کلان کلانی که داریم همش در همین یگان شبهه و شک ندارن همش درست میگن شما میتونین همونا دم پیوست کنین تلفن ها قطعی پرسین و یا هم برای شما درست میگن چیزی که منم از زبان اونا با شنیدم با این کتاب هایی که برای شما میگم که مراجعت کن در همونجا هست الله مهربان ایمانمون کامل کند خاتممون بخیر کند و انشاءالله این سوالهایی را که من برای شما جواب گفتم از خدای مهربان اجر و پاداش را طلب دارم و الله مهربان همه شما را تن صحت و ایمان کامل نصیب گرداند السلام علیکم و رحمت الله و برکاته